قبل از نماز مغرب به منزل ابو رافع برو و دعوتش کن بیاید اینجا. چشم سرورم. شوقی؟ بله سرورم. وقتی آمدیم اگر زلفا در حیات نبود. چرا سرورم؟ با اسبش همینجا بود. زلفا؟ بانو؟ بانو؟ کجایی دخترم؟ زلفا؟ زمونی میکردی حالا دو قدم نمیتونی دا بریاره بشو یا بیستا با اون قد رشیدتون به کادون زدی. از صبح علی طلوع تمام راه ها و کوره راه های اطراف بصره رو سگدو زدم تا اینا رو پیدا کردم. چی پیدا کردی؟ یه پیرمرد مردنی و یه الاغ؟ میخوای با این همه مال و تجاره ملک سلیمون بخری؟ تو که هنوز بار الاغش رو ندیدی؟ دیدن نداره پسرم، پشم گوسفنده. من چوپانی هستم بادیه نشین. این پشما رو میبرم بصره برای فروش تا با پولش برای این طفلک ها چیزی بخرم. دروغ میگی؟ اینا همیشه یه چیزی برای مخفی کردن دارن. میتونی پشما رو وارسی کنی؟ اگر به غیر از پشگل گوسفند چیزی پیدا کردیم مال تو. پس بزخانه ها چی؟ بزخانه ها؟ خودتو کشتی که چهار تا بزخانه شکار کنی هم؟ نه به بدنامیش نمیارزه. چی داری میگی زبیر؟ ولشون کن برن. ولشون کنم؟ اگه این کار بکنم از این همه دوندگی چی آیدم شده؟ الانم به جز پشم و پشگل چیزی آیدت نشده. عمر طولانی خودتو تباه کردی، اینم زندگی تو داری؟ هرچی هست خدا به من داده، تو که ندادی انقدر هرس میخور. هرس نمیخورم، دلم با حال این دوتا بدبخت میسوزه که از عمر طولانی تو هیچی آیدشون نمیشه. خدا رو شکر اگر الاغشون اسب و شتر بود و خرجیناشون پر از دینار و درهم، خب کارشون تموم بود. خوشم اومد، خوشم اومد. معلومه پشت اون زبون یه ذره عقلم پیدا میشه. کسی به اینا کاری نداشته باشه، ولشون کنین برن.
چه کاریه زبیر؟ از بوق سگ تا الان مغز استخون به این آتش جهنم دادیم تا یه چیزی گیرمون بیاد. اون وقت تو میگی برن؟ اگه پشماش به کارت میاد همش مال تو. بردار برو. بفشید مسخره میکنی؟ بس کن ام. فکر میکنی کاروان تجار شام از کفت بیرون اومده؟ ها؟ صد بار گفتم یه بار دیگه هم میگم حیف نیست دندونای تیز زبیر برای دروندن پوست خرگوش به کار بره؟ باشه تو برو دنبال چیزی که لایق دندونای نازنینت باشه، اما این بدبخت میشه باید شکمشون رو سیر کنن. نباید. اینا منو خوب میشناسن، هر کی نمیتونه مرام من داشته باشه به درک گورشو گم کنه. توانستم این تیر را در قلبت بنشانم. اگر یک بار دیگر به مال و تجاره پدرم دست برد بزنی مطمئن باش چنین خواهم کرد. خودم میرم دنباله. سرورم میترسم حرامیان با او دسترسی پیدا کنند. از آن چه میترسیدم دارد اتفاق میافتد. اگر به سمت مخفیگاه آن جوان سرکش منظورتان زبیر است؟ اگر چنین کرده باشد زبیر جوان پلیدی است سرورم. خوب حواست را جمع کن ببین نشانی از او در این اطراف نمییابی. چشم سرورم.
نزدیک نشو، حرامی بدسیرت. بنده نوازی کردی و سری به سرای ما زدی. تو آسمونا دنبالت میگشتی و تو زمین پیدات کردی. آمده بودی ما را شکار کنی، خودت شکار ما شدی ها؟ ما که سالهاست شکار توییم زلفا. زلفا، نام مرا بر زبان کثیفت جاری نکن. من که قصد آسیب رسانانه به تو را نداشتم. تو خود اختیار از کف دادی آن حیوان. زمین ناهموار بنای جانش شد، وگرنه به گرد پایش هم نمیرسیدی. انقدر به خودت قره شدی که خودتو برتر از زبر میبینی؟ میتوانستم آن تیر را در قلبت بنشانم. تیر محبت تو سالهاست بر قلب من نشسته. ها! من بمیرم بهتر از آن است که نامم بر قلب حرامیان نمک به حرام بنشیند. این را هم به حساب محبتت میگذارم، مثل همون تیری که به سمتم پرتاب کردی. آن تیر یک کشتار بود تا دیگر پای از گلیم خیش فراتر نگذاری. زبر بمیره اگه خطایی کنه که خاطر زلفا را مکدر ساخته. یا به کافیست زبر، اگر یک بار، فقط یک بار دیگر حرمت پدرم را پاس نداری و به کاروانیانش دست درازی کنی، مانند آن تیر را به قلبت خواهم زد. از چه سخن میگویی؟ گمان نمی کردم انقدر نادان باشی که مقصود مرا ندانی. طی دو روز دو کاروان که مال و تجاره پدرم را به همراه داشته به تاراج برده ای. چه گفتی؟ زلفا! آی حرامی و نامرد، امانت نمیدهم، باید جانت را بستانم. حرمت انوان و دخترش بیش از مال و تجاره کاروانیان است. شما در اشتباهی. آهای حرامی خیر سر، از غارت به آدم کشی رسیده ای؟ مال دنیا چنان تو را طماع کرده که بی هیچ ملاحظه ای برای غارت کاروانهای من آدم میکشی؟ بهتا میزنی؟ کدوم غارت؟ کدوم آدم کشی؟ مثل اینکه ما غرست داماد شما شویم. چطور ممکن است مال و تجاره شما را تاراج کنی؟ خود را به ولاحت میزنی یا اینکه ما را ابله پنداشته ای؟ چندین بار هم قبلا به تو گفته بودم که اندیشت باطل است، پس دیگر حرفی از وصلت به زبان نیاور که سودی به حالت ندارد. ما را چه به وصلت با راهزنی آدم کش؟ برویم، برویم. صبر کنی، شما مثلا شیخ بزرگ بصره هستید، چطور به خودتان اجازه میدهید بهتان بزنید؟ یک بار گفتم من به کاروانهای شما امان دادم و به آنها تعرضی نکردم. آدم کشی هم در مرام ما نیست. برویم. من آدم کش نیستم. اگرم راهزنی میکنم میخوام مال به دست آورم تا با دخترتان ازدواج کنم. صبر کنید، جواب مرا بدهید. من زلفا را میخواهم. Hey!
چه کردی زبیر؟ فرار کرد؟ بذار آب بده بخورم. اگه من میرفتم دنبالش نمیذاشتم از دستم فرار کنه. حالا منو دور میزنی ها؟ چی داری میگی؟ عقب بیل کن. شکار درفه به من خورده میگیری؟ خفه، فقط جوابمو بده. دروغ بگی جلوتو پاره میکنم، فهمیدی؟ یک کلمه حرف بزن ببینم چه خبر شده. مگه نگفته بودم به کاروانای اموان دستبرد نزنین ها؟ کدوم دستبرد؟ کدوم کاروان؟ گفتم دروغ بگی گلوتو پاره میکنم. زود راستشو بگو. بگو ببینم کیا کجا کاروانای اموان رو غارت کردی ها؟ دیوونه شدی؟ یه خیالات ورد داشته که فکر میکنی خیانت کردیم؟ نکنه اون دختری چموش مشاورت از بین برده؟ اگه بفهمم کسی میخواد بهم خیانت کنه یا دستوراتم سرپیچی کنه خونشو میریزم. حالا هر کی میخواد باشه، فهمیدی؟ من که مطیع توام. پس بذار ببینم کی این کارو کرده تو خودم مجازاتش کنم. وای به حالت اگه بفهمم کار تو بوده باشه. وای به حالت. شنیدید؟ خوب گوشاتون رو باز کنید ببینید چی میگم. هر اون لغمه ها. وای به حال کسی که بدون اجازه زبیر به کسی یا کاروانی حمله کنه. من خودم سرش رو گوش تا گوش میبرم. حتما یه کسایی پیدا شدن که میخوان با نام تو و کام خودشون رو شیرین کنن. هیس! کرد! همراه من بیایید! بیایید! میخوای چی کار کنی هم؟ میخوام این اطراف خوب زیر رو کنم ببینم مخفیگاه یا کمینگاهی وجود نداشته باشه. خوش ندارم بیش از اون چه غارت میکنیم به پامون نوشته بشه. کلک نزن آبه، دهانت را باز کن. خب دیگر بس هست، خسته شدیم. آبه؟ سربرم. نه خودت با ما باش، نه کسی را پی ما بفرست. اطاعت سربرم. عجب صدای دلانگیزی دارد این سکه ها. آری سرورم. ولی بوی خوبی نمی دهد. نقره را به جای طلا حساب میکنی مردکان؟ من هنوز آن سکه ها را شمارش نکرده بودم سرورم. مطمئن باشید نمیگذارم دیناری از خزانه حاکم جابجا شود. ولی باید بدانی که ارزش سر تو از این سکه ها کمتر است. پس حواست را خوب جمع کن. چشم سرورم. احسنت. خراج کوفیان را هم به حساب آورده اید؟ آری سرورم، حساب کردم. پس چرا هر چقدر به این خزانه میریزیم انگار که آب شده و بر زمین میرود؟ موجودی خیلی کم است سرورم. به سلامت.
مگر نه اینکه برای بزم چند شب پیش دستور فرمودید 500,000 دینار به ما غلط کرده باشیم همچین دستوری داده باشیم؟ مگر یک بزم شبانه چقدر هزینه دارد؟ ولی سرورم، خودتان فرمودید به هر کدام از رقصنده ها 1,000 درهم بدهم که دادم. هزینه نوشیدنی ها هم که سر به فلک کشید. کافیست کوفتشان شود. به مالیاتچیان اعلام کنید از این پس خراج بلاد را بیشتر کنند. اطاعت سرورم. دوست من ابو سهل، مگر به شما نگفتیم کسی دنبال ما نیاید؟ سلام بر حاکم بصره. آن چیست در دستت سامی؟ اینا سکه های سرخ از راهزنان اطراف بصره. دستگیرشان کردید؟ نه قربان، مالیاتشان را گرفتم. مالیات؟ چقدری هست؟ 10,000 دینار سکه سرخ. خیلی خوب است. حال که تجار اموال خود را از ما پنهان می کند، بدین گونه خراج را دو برابر از ایشان می گیریم. ابو سلب، تحویل بگیرید تا خزانه تان پر شود. شاید من بعد بابت هزینه شبانه کسری نداشته باشیم. اطاعت سرورم. مراقب باشید. چشم. به موقع رسیدم نه؟ مثل اینکه بد جوری مچت را گرفته بود. اینجا چه کار میکرد؟ خودمانیم، عجب حاکم گداییست. دینار دینار حساب پس میکشد. حساب ما هم فراموش نشود. آری، راست میگوید. بروید که فعلا اوضاع خراب است. جان و عرض و شرافت خاندان ما آنقدر بی مقدار نشده که با خودسری تو به خطر افتد و رسوای بصره شوید. آخه پدر، خوش ندارم جان تنها فرزندم به خطر افتد، حتی اگر همه مای املاک خود از کف بدم، به خصوص رویارویی با آن جوان گردنکش. یا الله، صاحب خانه. سلام بر ابو طاهر اهوازی. بفرمایید، خوش آمدید. بفرمایید، قدم رنجه فرمایید. سلام بر عنوان بسی. خوش آمدی ابو طاهر، خوش آمدی. چشمانم را روشن کردی. بگو ببینم مرد خدا کجایی؟ میدانی چقدر به دیدارت مشتاق بودم؟ مرحمت شما مستدام. رنج کار و مشقت باغداری اما نمیدهد که بیش از این حضورتان برسم. از سفر حج تا کنون توفیق دیدارت را نداشتم. قدم رنجه نمودی. چه شد که بر ما منت نهادی؟ دلیل مزاحمتم پرداخت خمسی است که به گردن دارم. بفرما و اندرون بیا، قدری استراحت کن و شربتی بنوش. بیا برادر. بفرما. این 750 دینار سکه سرخ از آن مردم است. این 500 دینار هم خمس اموال خودم. خداوند انشاءالله قبول کند. انشاءالله. پشتوانه مالی مسلمین همین وجوهاتی است که باید در راه خیر صرف شود. این هم رسیدان. میخواهم به تو زحمتی بدهم ابو طاهر. در خدمتم. امر بفرمایید. این 500 سکه هم روی سکه هایی که آورده ای بردار و به اهواز برگرد. شنیدم مکتب خانه سید هاشم اهوازی را ویران کردند و به او آزار رساندند. آری. این سکه ها را تحویل او بده، سلام مرا به او برسان و بگو به کارش ادامه دهد. باشد که خداوند نیز او را یاری کند. بروی چشم. راستی شنیدم در خراسان علویان را مورد آزار و اذیت قرار داده، قصد ریختن خون جابر ابن حیان را دارم. آری، خدا لعنت کند منصور دوانقی را که با شعار الرضا من آل محمد قدرت را به دست گرفت و به آل محمد و محبان او ستم میکند. شنیدم جابر نیز به سمت عراق گریخته. آری، سپردم گوش به زنگ باشند، اگر به سمت بصره آمد خود از او پذیرایی کنم.
خداوند محفوظش بداره. کیستی و چه میخواهی؟ مسافری همچون شما. همراهی با کاروان بدون اجازه کاروان سالار امکان ندارد. راه خیش جدا کنه از کاروان فاصله بگیر. وسیلی بهتر از این برای بسره سراغ ندارم. نمیتوانم بگذارم بدون رخصت کاروان سالار با کاروان همراه شوی. چه شده فیروز؟ این مسافر تازه از راه رسیده کیست؟ نامش را نمیدانم، اما میخواهد مهمان کاروان ما شود. مهمان حبیب خداست. اگر قرار باشد بر زاران ابی عبدالله الحسین افزوده شود، قدومش بر دیدگان است. این صدای آشنا از آن کیست؟ گفتی از کدام بلاد به کربلا می روی؟ از فارس. از فارس؟ این همان یحیای خودمان است. او را می شناسی؟ پس نام تو چیست؟ جابر. او را به جرعه آب مهمان که فیروز. می گوید نامش جابر است. کدام جابر؟ منم یحیی، جابر ابن حیان. خدای من، این جابر است. چه سعادتی. زیارت مردان بزرگ همیشه آرزوی من بوده است. جابر است، دانشمند علوم آل محمد، پسر حیان توسی. شاد باشی از اینکه مرد بزرگی با ما هم سفر است.